این نکته خیلی جالبیه که اون سیاست های استعماری این روباه پیر که ناصر بهش گفت شیر پیر مرده، عبدالناصر میگفت وقتی که ما میخواستیم در کانال سوئز جنگ کنیم به جنگیم، گفتن با این شیر نمیشه جنگی. میگه وقتی که ما داشتیم میجنگیدیم من این پیام رو دادم که ما سرشو قطع میکنیم، ولی وقتی داشتیم میجنگیدیم این یه شیر مرده است، برای اینکه استاد ما مصدق قبلا کشته بود و دندوناشو کشیده بود. بعد این مجددن میبینیم که نقشی دارد در سیاست های همچنان پر تشنج و جنگافرین دنیا. این خیلی مسئله مهمیه اگر اینو از این بعدم نگاه کنیم. درسته. من در هر حال فکر میکنم که در خود جنگی که یا تلاقی عجیب غریبی که تنشی که امروز در داخل هیئت حاکمه آمریکا به وجود اومده و مالر اگر تحقیقاتشو که حالا خیلی با دقت و با صمیمیت میبره جلو، یعنی عشق و علاقه داره که بالاخره این تحقیقات رو در مورد اینکه روسیه چقدر در انتخابات اخیر آمریکا در دو سال گذشته که باعث شد که دونالد ترامپ یا سرکار نقش داشته، به نظر من اونم تعیین کننده خواهد بود که ما یه نگاهی بکنیم که ببینیم که تحقیقاتی که مالر حالا انجام میده، همون اسپیشل کانسل، بله ایشون واقعا نتایجی که بیرون ارائه خواهد داد از تحقیقات خودش و در اختیار مردم آمریکا قرار خواهد داد، به نظر من مسئله رو بیشتر بیشتر روشن میکنه و من خیلی امیدوارم و اعتقاد دارم که مالر خیلی خیلی امکان داره که پیروز بشه و البته اگر مالر پیروز نشه دونالد ترامپ به طرفدارانش ببرن، بله جهان ما بیشتر بیشتر در جهت بربریت میره جلو تا انسانیت کاملا. و یک نکته دیگه هم جا پارسابرنا که خیلی بسیار مهمه و امروز هم شاهد انجام اون هستیم، اینه که اینا نمیتونن به روسیه نفوذ کنن و به اون مرحله آخر چین برسن مگر اینکه ایران رو در سر راه از میان بردارند، یا تشنج توش ایجاد کنن، یا به هم بریزنش، یا در اختیار بگیرنش، یا بتونن در اونجا هم همین آشوب ها رو پیش ببرن و عوامل مزدورش رو مثل مجاهدین، مثل پهلوی پرستا و و و تجزیه طلبا، اون وقت اونا هم در اون شرایط قادرن که به روسا بیشتر تجاوز کنن یا راحت تر بتونن اونا رو به هم بریزند. درسته. همین من همینو میگم که همیشه یعنی به این مسئله توجه بکنیم که جان بولتون و طرفدارانش در داخل دولت ترامپ خواهان حمله نظامی زمینی به ایران هست. بله. این علت این که بین خودشون و بین طرفداران خودشون در آمریکا این جریان رو میبرن جلو، همیشه روسیه رو مطرح میکنن که این روسیه است که ما باید روسیه رو به اصلاف تضیه بکنیم تا از دست جنگ های سرد گذشته و اینجا نزاد پیدا بکنیم. عموما با طرح مسئله فدراسیون روسیه حمله به ایران رو در نامی خودشون گذاشتن. بله. منتها خوشبختی در اینجاست که ما امروز میبینیم که مثلا کره شمالی و کره جنوبی دارن با هم دیگه خیلی نزدیک میشن که مسئله خودشون و خودشون حل بکنن. اینم یکی از اون وقایع بسیار بزرگ و مهم تاریخه که استثناءن کمک میکنه به اینکه بشریت بیفته در راه نه بربریت بلکه انسانیت. دقیقا. امیدواریم از این حیوانیت و از این واقعا خشونت و جنایت و این همه عقب موندگی بیاد بیرون و اون بشریتی که لازمه و انسانیتی که لازمه به وجود بیاد. و یک نکته جان پارسا بناب که بازم بهش اشاره شده اینه که امیدواریم این روس و چین، یعنی اتحاد روس و
ایران و چین این به نوعی یه اتحاد خیلی غیر آشکار هم هست، در نوعی هم آشکار، این بتونه همچنان مورد توجه و مورد حمایت قرار بگیره و این شکل نگذارن درش صدمه ایجاد شه، چون به هر یک از اینا صدمه بخوره بقیه هم از بین خواهم بود. بله کاملا درسته و بسیار این وقایعی که اتفاق میفته بین دولت کره شمالی و کره جنوبی که علاقه دارن با هم دیگه به مذاکرات صلح و صلح در کشور خودشون بین کره شمالی و کره جنوبی ادامه بدن و به راه درستی درستن بشن، به اضافه کشورهای دیگه که اونا هم جلوی آمریکا تا اندازه میستن. مثلا دولت یونان در مورد قبرس سیاست آمریکا را پیاده نمی کنه، بله، بلکه در مورد قبرس حاضره با ترکیه مذاکره بکنه. بله در این امر خیلی شخصیت های بزرگ تاریخ هم که در گذشته نقش داشتن و مردم اینا را میشناسن و به نوعی به اونا احترام میذارن، امروز اونا هم در این جریان نقش بزرگی بازی میکنن. پاپ اعظم یکی از اوناست، پاپ فرانسیس. بله یعنی پاپ اعظم همینه از صلح و آشتی و انسانیت صحبت میکنه و طرفداران زیادی در دنیای مسیحیت میبیشه در داخل کاتولیک های آمریکای لاتین و اروپا و خود روسیه داره. بله بله. اینا یا مثلا آقای جیمی کارتر در آمریکا، ایشون هم به طرفداری از پوپ فرانسیس علاقه داره که ملت هایی که در تضاد با هم هستن مثل پاکستان و هندوستان در مورد کاشغر و اینا بیان با هم بشینن و مذاکره بکنن برای صلح آشتی. درسته. چرا؟ به خاطر این که سالها سالی که جنگ کردن به نتیجه نرسیده. بله. در حالا بدن پای خط صلح و آزادی رو. هزاره هاست که همچنان وحشیانه می جنگند و از انسانیت به دور. جعفر صاحب امیدوارم که همونطور که اشاره کردم این پیمان ها، این شرایع، این حساسیت در میان باشد و اشتباهی در این مسیر انجام نشه، به ویژه که روسا دارن سیاست خیلی خوبی رو پیش میبرند و از طرفی هم این بازیگری های با غرب رو هم امیدوارم ببینند و بدونند تا جامعه بشریت بتونه از این حالت آشوب و نکبتی که دچار شده بیرون بیاد. به قول مولانا که گفت هر که او بی سر به جنبت دم بود، جنبشش چون جنبش کجدم بود. کجرو و شبکور و زشت و زهرناک، پیشه او خستن اجسام پاک. سر به کوبان را که سرش این بود، خلق و خوی مستمرش این بود. خود صلاح اوست این سرکوفتن، تا رهد جان ریزش زان شوم تن. واسطان آن دست دیوانه سلاح، تازه تو راضی شود عدل و صلاح. چون سلاحش هست و عقلش نه ببند، دست او را ورنه آرد صد گزند. البته این سرکوفتن نه به اون مفهوم که با زور، که در اون صورت زور دیگری غالب میشه، باید زمین سازی گسترش آگاهی ها باشد در برابر جهل و تعصب و خرافات و نوری بر تاریکی ها انداختن. سپاسگزارم که در این گفتگو شرکت کردید. تا گفتگوی دیگر با شما بدرود میگم و براتون بهترین ها را آرزو دارم. خیلی تشکر میکنم و دوباره به شنوندگان عزیز درود میفرستم. شنوندگان عزیز، به گفتگوی ما با آقای دکتر یونس پارسابناب درباره باز هم در این جهان پرتلاطم در هم ریخته، امپراتوری آشوب در ابعاد سیاسی و اقتصادی، راهپیمایی با عنوان
برای زندگی ما یا برای حفظ جان ما با شرکت حدود 1,000,000 در واشنگتن و 100,000 نفری در 800 شهر آمریکا و جهان. ویژگی های این تظاهرات همگانی و تفاوت آن با دیگر حرکت های اعتراضی مشابه. نکته مهم حضور جوانان و نوجوانان پس از دهه 60 و در سن است. چرا این تغییر و تحول ایجاد شده؟ نقش دولت آمریکا با آمدن ترامپ در آن؟ آیا این تحلیل که ترامپ برای این آمده تا ناتوانایی های جناح امپریالیستی را با تفکر فاشیستی خود به انجام برساند؟ آیا جهان ما به سوی بربریت می رود؟ عزل و نصف ها؟ انتخاب های ترامپ مثل جان بولتون چه پیام هایی دارد؟ بولتون در رابطه با خواسته های اسرائیل و عربستان و حقوق بگیر مجاهدین و حمایت کننده پهلوی پرست ها، ترامپ و کابینه یک دست جنگ طلب، تضاد قوه قضاییه با قوه اجراییه، آشوب غیر قابل کنترل، آیا این دیوانه بازی ها یا حرکت های خشونت‌زا جهان را به سمت یک جنگ تمام عیار اتمی خواهد برد؟ جنگ های تجارتی؟ آیا قدرت نظامی در اختیار قدرت مالی به سمت جنگ خواهد رفت؟ ترکیه در افرین چه می خواهد؟ چرا ترکیه و عربستان و اسرائیل سه متحد بزرگ به رهبری آمریکا در منطقه هستند؟ این همه ایجاد هیاهو در رابطه با رودررویی آمریکا با ایران برای چیست و به چه جهت است؟ چرایی نامه‌های رفراندوم در ایران و اینکه چرا امروز پیشنهاد می‌شود و اینکه چه وعده‌هایی می‌توانند به مطرح کنندگان داده باشند؟ پیوستگی و اتحاد ایران و روسیه و چین چه پیام‌ها و چه دستاوردهایی برای آنها دارد؟ چرا انگلیس با بهانه کشته شدن یک جاسوس دو جانبه روس با دخترش در انگلستان به یک باره تصمیم به اخراج دیپلمات‌های فدراسیون روسیه گرفت و بلافاصله هم 20 کشور غربی به رهبری آمریکا از آن استقبال کرده و دیپلمات‌های روسیه را اخراج کردند؟ آیا هیئت حاکمه آمریکا همراه با انگلیس و کشورهای غربی زیر نظر آنها در صدد ایجاد جنگ سرد هستند و چرا چنین می‌خواهند؟ آیا شرایط امروز رابطه‌ای با عدم پیروزی غرب به رهبری آمریکا و شکست داعش در سوریه دارد؟ نقش آفرینی انگلیس در ایجاد تنش‌زایی و تشنج آفرینی در دو مورد؟ چرا انگلیس آسانج را همچنان در سفارت اکوادور به اسارت گرفته و هیچ کشور غربی هم اعتراضی و مخالفتی ندارد؟ طرح تجزیه روسیه و حمله به ایران؟ وقایع امیدبخش و نقش پاپ فرانسیس توجه می‌فرمودید؟ این گفتگوها در تلگرام، توییتر، یوتیوب و فیسبوک قابل دسترسی است. صدای ما را از رادیوی ملی آزادگان میشنوید. در این بخش برنامه با شما بدرود میگیم و براتون بهترین ها را آرزو داریم. لطفاً به دنباله برنامه ها توجه بفرمایید.